نه هر جا توش قاطی باشه چقدر بوده 60 برای کجا؟ ایزایی که ازش اگه داشته باشی یا بسید اینجور شده؟ هیچی خانم ببر 34 مال شما 250 34 گیلاس 100 تومن گیلاس 1 کیلو 100 تومن 1 کیلو گیلاس 100 تومن 1 کیلو گیلاس 100 تومن نه یادم تو پولایی ندارم اینا رو بزنید خود چند تو باش نگاه کنید خودم بار میبرم برای بهت میگم کجا خدا